درود عزیزان جانم، امیدوارم که حال دلتون عالی باشه و هر جای این کره خاکی که هستین زندگی بر وفق مرادتون باشه. میخوام توی این پست بهتون یک کیف مجلسی فوق‌العاده ساده و راحت و در عین حال پرفروش یاد بدم. اگر دنبال درآمدزایی از بافت کیف هستین، این مدل فوق‌العاده پرفروش هست. بافتش خیلی خیلی ساده هست و کنار یک کیف به صورت اشکی بافته میشه. بدن یک کیف به صورت شیاری هست. نحوه ایستایی دادن به کیف رو کامل بهتون آموزش دادم، اینکه به چه صورتی کنار یک کیف و بدن یک کیفتون رو ایستایی بدین، براش آستر بدوزید. تمام نکات رو گفتم. حتما یک بار فیلم رو نگاه کنید و مطمئنم که با یک بار نگاه کردن کامل آموزش رو یاد میگیرین و به راحتی میتونین این کیف رو ببافین. اگر میخواین کیفتون اندازه کیف من بشه، باید 15 تا زنجیره بزنید. هرچی تعداد زنجیره ها بیشتر باشه کیفتون بزرگتر میشه، هرچی کمتر باشه کیفتون کوچیکتر میشه. این دیگه کاملا اختیاری هست. ولی این کیفی که من دارم میبافم و آموزش میدم یک کیف تقریبا جمع و جور و مجلسی هست. ما 15 تا زنجیره میزنیم به اضافه یک زنجیره اضافه تر. از این طرف شروع میکنیم، روی این زنجیره هامون رو بافت پای کوتاه میبافیم. به سر رج که رسیدیم باید 5 تا پای کنار هم بزنیم. ببینید به انتهای رج که رسیدین 5 تا کنار هم. من یه دونه بافتم، 4 تای دیگه کنار همین میزنم. 2 3 4 و 5. حالا از این طرف شروع میکنیم به بافت پای کوتاه بافتن. این نخ اضافه شروع کار رو هم با دست به این صورت توی بافت نگه دارین و همزمان ببافین که کارتون تمیز بشه. اینجا یه نکته رو من بهتون بگم. ببینید ما از این قسمت کناره 5 تا پایه کنار هم زدیم. 1 2 3 4 5. این 5 تا پایه‌ای هست که ما کنار هم زدیم. خب یک پایه قبل، اینجا دقت کنید، ما از یک پایه قبل اینجا یه دونه نشانگر روی بافتمون قرار میدیم. یعنی قبل از این پایه 5 تایی روی این پایه یه نشانگر قرار میدیم. این قسمت ها رو بافت پای کوتاه بزنید تا شروع رج. به این پایه که رسیدیم، پایه آخر 2 تا پایه کنار هم میبافین. 1 2 و به اولین پایه‌مون یعنی اینجا با پایه بست اتصال میدین. ببینید ما از یک طرف بافت باید 3 تا پایه کنار هم داشته باشیم، از یک طرف 5 تا. اینجا ما 3 تا پایه که کنار هم داریم، روی پایه وسط 1 2 3 روی پایه وسط یک نشانگر قرار میدیم. نشانگر رو مثل من توی بافتتون حتما قرار بدین. خب از اینجا شروع میکنیم، روی این پایه ها رو میبافیم تا برسیم به خونه ای که نشانگر قرار دادیم، یعنی اینجا. به این خونه که رسیدین نشانگر رو از داخل بافت خارج کنید و اینجا 2 تا پایه کنار هم بزنید. 1 2. دوباره نگاه کنید، از یه پایه قبل از این پایه های جفت یه پایه قبل اینجا نشانگر رو قرار بدین. خب ما اینجا قراره که پایه هامون یه دونه به پایه های تک اضافه بشه، یعنی یه دونه جفت که بافتین روی پایه بعدی رو یه دونه پایه تک ببافین. یه دونه جفت. 1. وقتی میگیم جفت یعنی 2 تا پایه کنار هم داخل یک پایه. یه دونه پایه تکی. یه دونه جفت. 1 2. یه دونه پایه تک. یه دونه جفت. 1 2. یه دونه پایه تک. ببینید الان من از این قسمت پایه ها رو بشمارم. 1 پایه های جفتم رو 1 2 3 4. اینجا هم باید 5 تا پایه داشته باشم، 5 تا پایه جفت. میام روی این پایه رو هم جفت میبافم. پس حتما باید پایه ها رو بشمارید. ببینید من از اینجا نشانگر قرار دادم، یا پایه قبل از این پایه های جفتم. بعد پایه های جفتم رو بافتم، 5 تا ثابت هست، ما بینش یه دونه پایه تک. 1 2 3 4 و این هم 5. خب ما این قسمت ها رو کامل میبافیم روی هر پایه یه دونه تا برسیم به این پایه. خب به این پایه که رسیدیم نشانگر رو خارج میکنیم و دوباره 3 تا پایه کنار هم میزنیم. 1
2 و این هم 3. دوباره نشانگر رو روی پایه وسط قرار میدیم. حتما این کار رو انجام بدیم. ما 3 تا پایه کنار هم بافتیم، روی پایه وسط یا پایه دوم نشانگر قرار میدیم. خب ما بقیه پایه ها رو میبافیم تا برسیم به این خونه‌ای که نشانگر گذاشته بودیم. ببینید تا این قسمت که بافتیم دقت کنید ما اینجا نشانگر رو قرار دادیم از 2 خونه قبل ترش. ببینید 1 2 اینجا رو میبافیم، این پایه رو هم ببافیم، بعد نشانگر رو روی این پایه قرار بدیم اینجا، یعنی 2 تا خونه قبل از این نشانگر. حالا اینجا ما 2 تا پایه تک میبافیم، یه دونه پایه جفت، 2 تا پایه تک، 1 2 یه دونه پایه جفت. ببینید پایه جفت ما روی پایه تک از رج قبل بافته میشه. 1 2 ما به این صورت باید ببافیم طوری که این پایه های جفت ما توی این قسمت بشه 6 تا پایه جفت. خب من از این قسمت تا اینجا رو بافتم، گفتم پایه های جفت توی این رج یه دونه اضافه میشه 6 تا پایه. رج قبل 5 تا بود، اینجا میشه 6 تا، رج بعد میشه 7 تا. چون ما میخوایم کار رو بزرگ کنیم با این طریقه بافتن. خب ما بقیه پایه ها رو میبافیم. ببینید به این خونه‌ای که نشانگر قرار دادیم باید 3 تا پایه کنار هم بزنید و مثل رج قبل روی پایه وسط دوباره نشانگرتون رو حتما قرار بدید. اینجا یه نکته دیگه هم بهتون بگم، ببینید اینجا یعنی از این قسمت که ما داریم کار رو افزایش میدیم، آخرین پایه‌ای که من بافتم دقیق از روبروی این خونه‌ای هستش که نشانگر قرار دادم. می‌بینید من تو نخ رو هم بکشم دقیق پایه‌های من روبروی هم قرار گرفتن. به این پایه که رسیدین گفتم دیگه نشانگر رو خارج کنین، 3 تا پایه کنار هم بزنید، 1 2 و 3 و حتما نشانگر رو روی پایه وسط دوباره قرار بدید. خب ما بقیه پایه ها رو میبافیم تا برسیم به 2 تا خونه قبل از این خونه‌ای که نشانگر قرار دادیم، یعنی تا اینجا. ببینید به این 2 تا پایه قبل از این نشانگر که رسیدین ببافین. اول این 2 تا پایه رو ببافین، 1 و 2، بعد نشانگر رو خارج کنین و داخل اولین پایه قرار بدین. اینجا قراره که ما 3 تا پایه تک ببافیم، یه دونه جفت. 2 تا رو بافتیم، یکی دیگه هم میبافیم. حالا پایه بعدی رو جفت میزنیم. توی این رج پایه های جفت ما میرسه به 7 تا. 3 تا پایه تک، یه دونه جفت. طوری که وقتی از این قسمت تا اینجا بافتیم باید پایه های جفتتون به 7 تا پایه برسه. خب ما تا این قسمت بافتیم، از اینجا که کار رو شروع کردیم باید 7 تا پایه جفت داشته باشیم. ما بقیه پایه های تک هست. این قسمت ها رو کامل میبافیم. به اینجا که رسیدیم مثل رج های قبل به همین صورت ما میبافیم. نگاه کنید تا اینجا باید ببافیم. اینجا ما نشانگر قرار دادیم، 2 تا پایه قبلش تا اینجا ما این رو میبافیم، این 2 تا رو میبافیم، روی این پایه نشانگر رو قرار میدیم. حالا من قسمت ها رو میبافم، به اینجا که رسیدم باز توضیح میدم. فقط حواستون به این افزایشی از این قسمت باشه. من الان رسیدم به این خونه‌ای که نشانگر قرار دارم. گفتم که اینجا 2 تا پایه قبلش رو میبافیم، 1 2 نشانگر رو خارج میکنیم، روی این پایه قرار میدیم. حالا اینجا پایه های ما میشه 4 تا پایه تک، 1 2 3 4 یه دونه پایه جفت. به پایه های جفت ما توی این رج اضافه میشه 8 تا پایه جفت. پس این قسمت رو میبافین طوری که 8 تا پایه تک داشته باشین. انتهای کار بعد از اینکه 8 تا پایه جفت داشته باشین، اشتباه گفتم، 8 تا پایه جفت داشته باشین. 8می رو که بافتین بعد 4 تا پایه تک، این قسمت ها رو کامل هر تعداد پایه‌ای که داریم میبافین. به اینجا که رسیدین نشانگر خارج میشه، 3 تا پایه کنار هم، روی پایه وسط دوباره نشانگر قرار داده میشه. این آخرین رج ما هست که افزایش داریم. به این صورت ببافین تا رج آخر رو بهتون بگم. خب من این رج رو هم بافتم. تعداد پایه های جفت من از این قسمت رسیده به 8 تا. ما بقیه هم که پایه های تکی هستش که بینش خورده میشه. اینجا هم کارم رو افزایش دادم، جفت رو بافتم، 3 تا پایه جفت رو روی پایه وسط نشانگر رو قرار دادم. حالا ما نشانگر رو کلا از داخل بافت خارج میکنیم، چون دیگه قرار نیست که بافتمون رو از این حد بزرگتر ببافیم. در همین حد اندازه کافی هستش. خب حالا شروع میکنیم. ببینید روی تمام پایه ها رو یکی دونه میبافیم. چون الان بافت ما رو دقت کرده باشین یک بافت اشکی شکلی شده، ولی ما از این قسمت ها که کار رو افزایش دادیم یک کمی حالت چین خوردگی به خودش گرفته. ما یک رج روی همه اینا که ببافیم این قسمت های بافتمون قطعا تمیزتر میشه.
خب ببینید من دور تا دور رو یک رج بافت پای کوتاه زدم و کارم خیلی تمیزتر شده. به این خونه که نشانگر قرار دارم این رو دیگه کلا خارج میکنم و دوباره 3 تا پای کنار هم میزنم و بافت کناره تکمیل میشه. ما از این بافتی که اینجا بهتون آموزش دادم باید 2 تا تهیه کنیم، یعنی دقیق یکی دیگه مثل همین باید ببافیم. 2 3. حالا برای بافت بدنه ما باید چیکار کنیم؟ ببینید اینجا اولین پایه ما هست، اینم آخرین پایه. دور تا دور پایه ها رو میشمارین. شاید شما برای شروع کار تعداد زنجیره ها رو بیشتر و کمتر کرده باشین، ولی اگر مثل من بافته باشین باید تعداد پایه های دور تا دور کارتون مثل دقیق اندازه پایه های من در بیاد. من از اینجا پایه هام رو شروع به شمردن میکنم. مجموع پایه های من از این قسمت که شروع کار بوده تا اینجا که انتهای کار بوده شده 71 پایه، یعنی دور تا دور برای بافت من رسیده به 71 پایه. خب ما اینجا باید نخ رو قطع کنیم. گفتم دیگه یک کناره دیگه دقیق شبیه همین میبافیم و میریم سراغ بافت بدنه کیفمون. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردین حتما این کار رو انجام بدین و زنگوله کناره کانال رو هم فعال کنید تا به محض آپلود ویدیوهای جدید شما اولین نفری باشین که از آموزش باخبر بشین. خب بریم سراغ بافت بدنه کیف. ما برای بافت بدنه کیف باید به اندازه دور تا دور پایه‌هایی که برای کنار بافته بودیم زنجیره بزنیم. حالا برای شما هر تعداد زنجیره‌ای که شده. اون بافتی که من آموزش دادم ما انتهای کار 71 پایه داشتیم. به اندازه 71 دونه زنجیره ما میزنیم به اضافه یک زنجیره اضافه تر. حالا این رو من به صورت آموزشی دارم بهتون یاد میدم و خب یه بافت کوچیک‌تر هست چون نخ من مشکی است. کلا کیفایی که بافتم مشکیه، با رنگ روشن آموزش میدم که متوجه بشین. پس به اندازه دور تا دور کنار زنجیره میزنیم به اضافه یک زنجیره اضافه تر. خب شروع میکنیم روی زنجیره ها رو بافت پای کوتاه میزنیم تا سر رجمون. به سر رج که رسیدین یک زنجیره میزنین و کار رو برمیگردونین. بافت ما به صورت رفت و برگشت هست. ما رج رفت رو بافتیم، حالا میخوایم رج برگشت رو شروع کنیم. رج برگشت به صورت شیاری بافته میشه، یعنی به جای اینکه ما قلاب رو زیر این دو رشته نخ ببریم، ببینید باید وسط این دو تا رشته نخ ببریم، یعنی اینجا، و همین یه رشته نخ رو ببافیم به صورت بافت پای کوتاه. یعنی این یه رشته نخ رو فقط ما میبافیم تا انتهای رج. به انتهای رج که رسیدین دوباره یک زنجیره میزنین و کار رو برمیگردونین. به انتهای رج رسیدیم یک زنجیره میزنیم، دوباره کار رو برمیگردونیم و از این طرف شروع میکنیم بافتمون رو به صورت شیاری ادامه میدیم. کل بافت بدنه کیف ما به این صورت هست، یعنی به صورت شیاری و رفت و برگشت بافته میشه. یه نکته اینجا من بهتون بگم در مورد کناره کیفمون که اگر دوست دارین کناره هم مثل بدنه بافت شیاری به خودش بگیره، کلا کناره رو به جای بافت پای کوتاه به صورت شیاری ببافین. یعنی فقط این رشته نخ رو بگیرین و ببافین طبق آموزش کناره. من بهتون نشون بدم. ببینید این کناره‌ای هستش که من بافتم و چون دوست داشتم که قسمت کناره هم مثل بدنه حالت شیاری داشته باشه، بافت رو به صورت شیاری بافتم. به صورت بافت پای کوتاه نبافتم، یعنی دو رشته نخ رو نگرفتم. مثل این قسمت بدنه که دارم بهتون آموزش میدم فقط این رشته نخ بیرونی رو گرفتم و بافتم. خب این میشه بافت بدنه کیف ما که به صورت رفت و برگشت بافته میشه. حالا این رو ببافین تا بهتون بگم که چند سانت باید قسمت بدنه رو تکمیل کنید. ببینید دوستان، زمانی که شما بدنه کیف رو میبافین بافتتون چون شیاری هست یه همچین حالتی به خودش میگیره. حالا طول و عرض کار رو بهتون بگم. من قسمت طول کیفم 43 سانت شده. قسمت عرض یعنی از این قسمت که کوتاه‌تره کمتره 27 سانت شده. این سلیقه‌ایه، ولی گفتم چون میخوام یک کیف مجلسی تقریبا جمع جوری داشته باشیم در همین حد کافیه. یا اگر بخوام تعداد رج‌ها رو بشمارم و بهتون بگم، این بافتایی که به این صورت هستن هر کدوم 2 رج حساب میشن. خب یعنی ما این رج‌ها رو بخوایم بشماریم میشه 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 22 24 25 رج به این صورت که دو تا حساب بشه میشه 50 رج. به صورت رفت و برگشت ما این رو میبافیم. ببینید کیف به این صورت تا خورده میشه. کناره‌ای که بافتیم از دو قسمت به کیف وصل میشه. قسمت بالای کار دوباره یک بافتی داریم، اون رو هم اضافه میکنیم و در نهایت آستر کیف رو تکمیل میکنیم، داخل کیف میدوزیم و بند کیفمون رو وصل میکنیم.
در مورد ایستایی دادن به کیف، من از تور مرغی استفاده میکنم یا این تورهای فرشین بافی که به کیف میدوزم. این رو شما باید کوچیکتر از کیفتون برش بزنید. ببینید، یعنی طوری باشه که دقیق لب به لب بافت نباشه، حدود 1 سانت 1 سانت و نیم از کناره ها از 4 طرف فاصله بدین، برش بزنین و با نخ و سوزن، حالا نخ سفت باشه، مرسریزه مثلا نخ مناسبیه، و استفاده کنید و این قسمت ها رو بدوزین، یعنی تور رو به بدنه کیف بدوزید که به این صورت بتونید به کیفتون ایستایی لازم رو بدین. برای ایستایی دادن به کناره کیف من از شلاقی استفاده میکنم. اگر تا الان آموزش‌های من رو دیده باشین متوجه شدین که من حالا برای ایستایی کیف یا از تور مرغی استفاده میکنم یا شلاقی، دیگه بستگی به طرح و مدل کیف داره. شلاقی هم که قبلا گفتم یک پلاستیک فشرده است که کاملا انعطاف داره و برای کیف بافی ما ازش استفاده میکنیم. ما قسمت کناره رو که بافتیم روی شلاقیمون قرار میدیم و الگوش رو با خودکار حرارتی به این صورت در میاریم. ببینید زمانی که شما خودکار رو فشار بدید کاملا طرح میفته. لازم قسمتاش رو توی فیلم مشخص نشه، ولی اینجا کاملا الان این قسمت طرحش افتاده. من دقیق الگوی کناره رو روی شلاقی در میارم، شلاقیم رو برش میزنم یک کمی کوچیک‌تر، خب مثل کناره، مثل بدنه، باید یک کمی کوچیک‌تر برش بزنید که کامل قسمت کناره رو پوشش نده، تا یه حدی مثلا از این قسمت تا اینجا رو پوشش بده. بعد این رو میچسبونیم. شلاقی احتیاج به دوختن نداره، با چسب حرارتی میتونید شلاقی رو به کناره بچسبونید. کامل همه این کارها رو انجام بدین تا بریم سراغ مونتاژ کیفمون. خب عزیزان، قبل از اینکه ادامه کار رو با هم پیش بریم ازتون ممنون میشم که این پست رو لایک کنید. ببینید من تور رو به کیفم دوختم که ایستایی لازم به کیفم رو بده. برای دوختن تور هم گفتم از قسمت کناره ها از 4 طرف تور رو کوچیک‌تر برش بزنید و به این صورتی که من دوختم تور رو به کیف بدوزید با یک نخ سفت مثل نخ مرسریزه. اینجا میخوام یه نکته خیلی خیلی مهم رو بهتون بگم که تجربه خودم هست. ببینید زمانی که شما 4 طرف تور رو میدوزید این قسمت‌های وسط تور برجسته میشه، مخصوصا زمانی که به این حالت ما بافت رو برمیگردونیم این از سمت داخل خیلی برجسته میشه، باعث میشه که خب حجم کیف کمتر بشه و از داخل کیف ما کارمون تمیز در نیاد. باید چیکار کنیم؟ ببینید از این قسمت‌ها رو شما از مثلا بعضی از قسمت‌های کیف رو یه حد فاصلی برای خودتون در نظر بگیرید، مثلا 10 سانت و از قسمت بالا تا پایین به این صورت کوک بزنید. تور رو نگاه کنید، من قسمت‌ها رو دوختم، تور رو به کیف دوختم. حالا به فاصله مثلا هر فاصله‌ای که مد نظرتون هست 10 سانت 10 سانت این قسمت‌ها رو تا چند مرحله بدوزید. نکنه یه چیز حدود 1 2 3 تقریبا 4 بار دوخته میشه این خط دوخت. این رو زمانی که شما میدوزید دیگه تور روی بافت کاملا فیکس میشه. زمانی که ببینید به این صورت برمیگردونین دیگه تور به سمت بالا نمیاد و دیگه و از حجم کیف هم کم نمیکنه. این نکته خیلی مهمی بوده که حتما رعایتش کنید. حالا ما باید قسمت کناره ها رو به کیفمون وصل کنیم. کناره ها رو که خب بافتیم، گفتم شلاقی رو برش میزنید و به کیفتون میچسبونید. برای وصل کردن این قسمتی که برجسته تره یعنی بزرگ تره باید به پایین کیف وصل شه، این قسمت باید به بالا وصل شه. ببینید من اولین پایه از اینجا رو میگیرم و از این قسمت بالا، اینجا که ما 3 تا پایه داشتیم کنار هم میزدیم، از یک پایه قبل ترش، یعنی اون پایه وسط رو ما کاری نداریم، اینجا پایه وسط هم بود دیگه، 3 تا پایه کنار هم، اولین پایه یه رشته نخ رو هم از این قسمت میگیرم، نخ رو به این صورت میارم داخل بافتم و یک دونه پایه کوتاه اینجا میبافم که نخم فیکس بشه. حالا نگاه کنید، یه رشته نخ از بدنه، یه رشته نخ از کناره و با بافت پایه کوتاه به هم وصل میکنیم. دوباره یه رشته نخ از بدنه، یه رشته نخ از کناره. ما از این قسمت 71 پایه داشتیم، از این قسمت هم که کار رو شروع کردیم 71 پایه. خب ما تا این پایه وسط که ما اینجا افزایش داشتیم اون رو دیگه وصل نمی کنیم، کاری به اون نداریم. یعنی تعداد پایه های ما از این قسمت ها مساوی هست، یک پایه از بدنه یک پایه از کناره و کامل به هم وصل میکنیم. دو طرف کار رو، یعنی این طرف رو که وصل کردیم، طرف دیگه کناره رو هم به همین روش وصل کنیم. خب عزیزان ببینید من کناره ها رو وصل کردم، این داخل کیفم هست. زمانی که بهتون گفتم شما این قسمت های تور رو بدوزید دیگه تور کاملا روی بافت فیکس میشه.
خب حالا ما باید قسمت بالای کار رو هم چند رج ببافیم که دیگه بافت کیفمون تکمیل بشه. ببینید این یه قسمت کناره رو که من وصل کردم دیگه نخ رو قطع نمی کنم. از همینجا از این قسمت های بالای بافتم دونه میگیرم و به صورت بافت پای کوتاه رج اول رو میبافم و رج دوم و مابقی رج ها رو به صورت شیاری میبافم که به قسمت بدنه کیفم بخوره. ببینید از این قسمت ها به این صورت دونه بگیرین و ببافین. این دونه هایی که از بافت میگیرین خیلی فاصلش کم یا زیاد نباشه. اگر کم باشه که خب بافت جمع میشه دیگه، اگر زیاد باشه بافتتون چین میخوره. در حد معمولی به این صورت دونه بگیرین و بافت بزنید. به این قسمت کناره که رسیدین نگاه کنید ما از اینجا یکی دو تا پایه داریم دیگه. این یکی دو تا پایه رو نبافین، یعنی این یک طرف که تکمیل شد مستقیم برین روی این قسمت. به این صورت که این قسمت بافت کامل حالت اشکی رو به خودش بگیره. حالا شروع کنین از این طرف پایه بگیرین ببافین تا اینجا. به اینجا هم رسیدین مثل این قسمت این یکی دو تا پایه‌ای که از اینجا میبینید این فضا هست رو نبافین. آخرین پایه رو که از اینجا بافتیم بیاین روی پایه اول که از اینجا کار رو شروع کرده بودیم. خب من یک طرف رو هم تکمیل کردم. الان میخوام این دو قسمت رو به هم وصل کنم. گفتم آخرین پایه رو که بافتین این دو سه تا پایه‌ای که اینجا هست رو دیگه نبافین، مستقیم بیاین روی پایه اول. اینجا گفتم دیگه رج دوم و ما بقیه رج‌هایی که قرار ببافیم باید به صورت شیاری بافته بشه. وقتی میگیم شیاری مثل بافت بدنه، یعنی این یه رشته نخ رو میگیریم و میبافیم به صورت بافت پایه کوتاه. روی هر پایه رو یه دونه بافت میزنید و به صورت شیاری. حالا این دیگه دست خودتونه که تا چند رج بخواین این قسمت بالا رو ببافین. میتونید از 5 رج تا 7 رج این قسمت رو تکمیل کنید. خب الان دیگه کیف ما تکمیل شده. حالا اگر بخواین که برای خوشگلاسیون کردن کیفاتون از این مارک‌های تزئینی استفاده کنید، این مارک‌ها از قسمت پشت پایه داره. ما این پایه ها رو یک کمی باز می‌کنیم. بعد حالا هر قسمت کیف که دوست دارید میتونید این قسمت بالایی کار قرارش بدین یا قسمت وسط کیف. مارک رو نکنید به این حالت روی کیفتون قرار میدین طوری که پایه ها به سمت داخل کیف بره. بعد از سمت داخل این پایه ها رو نگاه کنید. این پایه ها رو باید به هم نزدیک کنید به این صورت که کاملا سفت بشه و میتونید اینجا رو هم یکی دو تا قطره چسب 1 2 3 بریزید که این کاملا فیکس بشه. حالا این میشه مارک تزئینی. مدل‌های مختلفی توی بازار هست که میتونید استفاده کنید. برای وصل کردن بند کیف آموزش بند شیاری توی کانال هست. یک بند فوق العاده شیکیه. حتما اون آموزش رو هم نگاه کنید. میتونید برای کیف‌های دیگه‌تون استفاده کنید. من برای وصل کردن بند میخوام از این فانوسی‌ها استفاده کنم که بند به این قسمت داخلش وصل میشه، از این قسمت باز میشه و روی کیف وصل میشه. قبل از اینکه این بند رو داخل فانوسی قرار بدید داخلش رو یکی دو تا قطره چسب بریزید، همون چسب 1 2 3. بعد این قسمت جلوی بند رو به این صورت درست کنید که به راحتی بره داخل فانوسی. اینو کامل فشار بدید. حالا یا با کمک یک ابزاری اینو کامل فشار بدید که بره داخل فانوسی. اون چسب اسپری چسب رو بزنید، بعد پیچ‌ها رو ببندید. وقتی که تکمیل شد به این قسمت‌های بالای کیفتون وصلش می‌کنید. برای آسترکشی که خب من آسترکشی کیف رو توی کانال گذاشتم، یک بار دیگه اینجا توضیح میدم براتون که شما باید از قسمت کناره 2 سانت بیشتر در نظر بگیرید، یعنی 2 سانت از سمت راست، 2 سانت از سمت چپ، مجموع 4 سانت. یا میتونید کمتر در نظر بگیرید، 1 سانت از سمت راست، 1 سانت از سمت چپ، مجموع 2 سانت که میشه خط دوخت ما. این کیف ارتفاعش شما کنید بلنداش هر چی که هست از این قسمت لبه تا اینجا، شما این رو بلندای کار رو آستر رو یعنی قسمت عرض کار رو هر چی که هست همون اندازه در نظر بگیرید. کناره ها رو چون باید خط دوخت داشته باشه بیشتر در نظر میگیره. به شکل کیسه ای میدوزید. نحوه دوختن زیپ رو روی آستر هم توی اون آموزش آستردوزی کامل توضیح دادم. کامل زیپ آستر رو به هم وصل میکنید و در نهایت هم به لبه کیفتون میدوزید.
این هم از آموزش این کیف مجلسی زیبامون. مطمئنم که به کارتون میاد. اگر قصد و هدف کسب درآمد رو دارید، این کیف یکی از پرفروش‌ترین کیف ها هست. ازتون ممنونم که تا اینجای آموزش با من همراه بودین. حتما کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله کنار کانال رو هم حتما فعال کنید.